یعنی الان در این لحظه هم نمیدونید هدف ایشون از این رابطه چیه؟ نه. خانم محترم، من از شما پرسیدم که چرا این رابطه رو کات نمی‌کنین. شما فرمودین کات نمی‌کنم به خاطر اینکه اگه کات بکنیم خیلی ناراحت میشیم. خب ناراحت بشین، مگه مهمه؟ یک جوری روابط رو به پایان ببرید که یه مقدار خاطرات خوبم بمونه. به رادیو ناجی خوش اومدید. رادیو ناجی متعلق به خودتونه. برای شما ساخته میشه. دغدغه‌های شما توش مطرح میشه. صدای شما توش پخش میشه. پس به دوستاتون معرفی کنید. فیلمایی که فکر میکنید برای دوستاتون به درد میخوره براشون ارسال کنید. سابسکرایب کنید ما رو. خب یعنی هنوز سابسکرایب نکردید؟ خب چند بار باید سابسکرایب کنید؟ من 10 بار گفتم. زنگوله رو بزنید. کامنت بذارید. تا آقا محمد علی ناجینی نیامده به من بگه چرا اینقدر میگی سابسکرایب میکنی، بریم سراغش. سلام آقا محمد علی ناجینی های گل، حالتون چطوری دکتر؟ سلام، خوبم، ممنون، خوب، سر حال و خوشحال از اینکه این برنامه اینقدر داره طرفدار پیدا میکنه و اینقدر همه احساس رضایت میکنن ازش. واقعا خیلی خوشحالم. فقط اگه سابسکرایب بکنم ما و بچهای تولیدم خوشحال میکنن. ان شاءالله سابسکرایب میکنن که شما هم خوشحال بشین. یه چیز جالب برات بگم، دیروز یکی از دوستانی که فکر میکنم 1-2 هفته پیش با برنامه تماس گرفته بود، از طریق پست یه دونه هدیه فرستاده بود. واقعا؟ بله، خیلی جالب. دکتر یه سوال دارم، خب هدیه رو چرا به ما الان دارید میگید؟ ما داریم اینجا زحمت میکشیم و نمیدونیم هدایا رو بگید به ما هم. کامنت بکنید. یه هدیه فرستاده بود، حالا باید بیارمش توی یه برنامه‌ای، خیلی جالب بود. روی کادو نوشته بود که آره این تقدیم به برنامه رادیو ناجی، من حالا در حد وسعم اینو آماده کردم. حالا یه چیزی خیلی متنش قشنگ بود، الان متنش یادم نیست، نمیخوام خراب کنم از خودم بگم، ولی چقدر من حس خوب پیدا کردم. کادو رو که برای خودم برداشتم. سابسکرایب نمی‌کنید، بعد دکتر هدیه می‌فرستید، دستتون در. حالا به هر حال اینکه آقای دکتر اگر نفیس هست بگید که ما هم استفاده بکنیم. ما داریم ارزش معنوی داره دیگه. ارزش معنوی داره. حالا اینجوری میگن که ما مثلا ما به خدا کاری نداریم به شما، ولی حالا برای ما هم خواستید هدیه بفرستید، پایینش بنویسید محمد جواد به دست ما میرسه. حالا دستتون در نه. خب بریم سراغ تماس بعدی. سلام، اگر صدای ما رو میشنوید روی خط رادیو ناجی هستید، من کنار آقا محمد علی ناجینی هم و سوال شما رو میشنوید. خانم سلام عرض میکنم خدمتتون، ممنونم از اینکه با ما تماس گرفتین. من چند تا پرسش ازتون دارم، لطف میکنین پاسخ بدین؟ سن خودتون و سن آقا رو میفرمایین؟ بله، و 10 ساله که با هم تو رابطه این، یعنی زمانی که رابطه شروع شده شما حدوداً 26 ساله بودین و ایشون حدوداً 30 ساله. بسیار عالی. هدف این رابطه از ابتدا ازدواج بوده و الان هدف رابطه ازدواجه. به من میگین هدف این رابطه چی بوده تو این سالها؟ یعنی الان در این لحظه هم نمیدونید هدف ایشون از این رابطه چیه؟ نه. و وقتی ازشون میپرسین که هدفت از رابطه با من چیه، 10 سال ما با همیم، ایشون پاسخ چی میدن؟ ایشون به من میگن که ما حتی 1 ساعت هم وقتی کنار هم دیگه هستیم نمیتونیم دووم بیاریم و مدام در جنگیم. اگه ازدواج کنیم قطعا تغییر خیلی بدتر از این میشه. بسیار عالی. بعد چرا خداحافظی نمی‌کنین؟ این رابطه‌ای که اینقدر بده و ایشون معتقد ما 1 ساعت هم کنار هم خوشحال نیستیم، پس چرا تموم نمیشه این رابطه؟ اینو هیچ وقت نپرسیدین از ایشون؟ خب مشکل ما اینه که وقتی هم با هم نباشیم خیلی ناراحت‌تر از این هست که وقتی با همه.
بسیار عالی، ممنونم. تحمل نمیاریم. خیلی خوب، سپاسگزارم، ممنونم. آخرین سوالم از شما، میشه حدوداً بگین دعواهاتون تو چه حوزه‌هاییه؟ یعنی دعواهای رایجتون، دعواهای غالبتون سر چه موضوعاتیه؟ دعوایی که از جانب حالا ایشونه، این که مثلا یه خورده حساسیت دارن، من با شوهر دوستانم ارتباط نداشته باشم، زیاد با آقایون مراوده نداشته باشم، حساسیت‌های این مدلیه. دعوایی که از سمت من به ایشونه این که جواب تلفن منو بیشتر بدن، بیشتر تایم تلفنی با هم دیگه داشته باشیم، چون ما راهمون دوره. ما حدوداً حالا من قشر زندگی می‌کنم، ایشون تهرانن، فاصله‌مون زیاده. ماهی یک بار به ما یک بار یک فاصله رو می‌گیریم. شما در صحبتون به دعوا خست میشن. بسیار عالی، ممنونم. من سوالتون رو متوجه شدم، پشت خط بمونید و شنونده پاسخ ما باشید. داستان از این قراره، دختر خانومی داریم که با آقا پسری 10 ساله که وارد رابطه شده. از اول معلوم نبوده هدف رابطه چیه، خدا رو شکر هنوز هم معلوم نیست که هدف رابطه چیه. کلا رابطه بی هدف بوده، بی سر و ته بوده از ابتدا، هنوز هم همونطوره. این نکته اول. نکته دوم این که رابطه لانگه، رابطه لانگ دیستنس، آقا یه جای دیگه است، خانم یه جای دیگه است و رابطه‌های لانگ دیستنس محمد چقدر پرآسیبه، چقدر آسیب میزنه و سیستم روانی آدم‌ها رو دچار فشار مضاعف قرار میده. مسئله سوم اینه که رابطه‌های لانگ دیستنس وقتی بعد مدت طولانی آقا و خانم همو میبینن، معمولاً باید تو ملاقات‌های نزدیک اوضاع خوب باشه، توی فاصله اوضاع بد باشه. یعنی ما به طور روتین رابطه‌های لانگ دیستنس رو با این خصیصه میشناسیم که میگن زمانی که کنار هم دیگه ایم خیلی خوبیم، خیلی عاشقیم، خیلی هم دوست داریم، هم ادامه پیدا میکنه. دقیقاً. و زمانی که از هم دور میشیم، بعد مسافته که رابطمون رو خراب میکنه، که تو این دوستان این ماجرا هم کاملا وارون است. البته تو این دوستان دورم که هستن اوضاع خرابه ها، یعنی کلا اوضاع خرابه. نکته بعدی، اینا 10 ساله با همن ولی هنوز اینقدر به هم اعتماد ندارن که تو چرا با شوهر اون حرف زدی، تو چرا به من زنگ نزدی، داری چی کار میکنی. یعنی هنوز سطوح اولیه اعتماد سازی و سطوح اولیه تعهد سازی تو این رابطه اتفاق نیفتاده. یعنی این چیزی که ایشون داره برا من تعریف میکنه از نظر ذهن من روانشناس مربوط به 4-5 ماه اول یه رابطه است، نه 10 سال، نه رابطه 10 ساله. 10 سال فکر میکنم من حد عدد رو شنیدم اینجوری دیدم 10 سال، یه عمره. 10 سال میشه یه دونه لیسانس گرفت، یه دونه فوق لیسانس گرفت، تقریبا دیگه آخرای پی اچ دی. آره میشه خوند. توی 10 سال یه بچه از نوزادی میره کلاس 5 دبستان. یعنی جدی دارم اینو میگم. و البته دکتر دلیل طولانی بودنم اینه که میگه ما 1-2 ماه یک بار همو میبینیم. یعنی تو یک رابطه رو که 5-6 بار در سال میبینی رو میای 10، یعنی ضرب در عدداش بکنی یعنی 50-60 بار، 70 بار ملاقات، اونم که همش دعوا بوده. خانم محترم، من از شما پرسیدم که چرا این رابطه رو کات نمی‌کنی. شما فرمودین کات نمی‌کنم به خاطر اینکه اگه کات بکنیم خیلی ناراحت میشیم. خب ناراحت بشین، مگه مهمه؟ اصلا مگه ناراحت شدن شما بعد از کات این رابطه الان اینقدرها مقوله پر اهمیتی است؟ نه نیست. شما زمانی که دوستان عزیز دقت کنید لطفاً، شما زمانی که متوجه میشین رابطتون ناکارآمده، الزاماً باید از اون رابطه بیاین بیرون. حالتون بد میشه، اشکال نداره. قصه میخورین، اشکال نداره. گریه میکنین، هیچ اشکالی نداره. افسرده میشین، اصلا مهم نیست. شما کاری که درسته رو انجام بدین. این میمونه که من یک دندون خرابی دارم، بعد میگن چرا دندون خرابتو نمیری بکشی؟ میگه آخه درد داره، آخه دندونمو بکشم خون ریزی میکنه، آخه دندونمو بکشم 2 روز نمیتونم غذا بخورم. مهم نیست. حداقل میتونید شما خانم محترم با این اتفاق و سپری کردنش یه رابطه کارآمدتر، یه رابطه‌ای که لحاظ فرهنگی همه چی با شما یکسان باشه، فرصت ازدواج رو میتونید دوباره برای خودتون بازیابی کنید. چون سن شما سنیه که داره فرصت‌های ازدواج شما کمتر و کمتر میشه. همین الانم 10 سال زمان زیادیه که ایشون از دست داده. خانم من میخوام به شما پیشنهاد کنم، ما معمولا توی کارمون اینقدر قرص و صریح به آدم‌ها پیشنهاد نمی‌کنیم، ولی راستشو بخوایم من میخوام صریحاً به شما بگم که به این آقا خیلی واضح بگید که این رابطه ارزش ادامه نداره. رابطه‌ای که به قول خود این آقا، من رفرنس میدم به بیانات خودشون که فرمودن ما چرا باید با هم ازدواج کنیم وقتی این همه با هم مشکل داریم. حالا من میخوام این موضوع رو تعمیم بدم که چرا شما باید با هم ادامه
ادامه بدین وقتی اینقدر با هم مشکل دارین. کات کنید، 6 ماه، 7 ماه، 8 ماه، 1 سال روزه عاطفی بگیرین، درد این شکست عشقی رو به جون بخرید. البته من فکر میکنم خیلی هم شکست عشقی اتفاق نیفته، دور بودن، بعدم رابطه پرآسیب بوده، فکر میکنن آسیب میبینن و قصه میخورن، هیچ اتفاقی نمیفته احتمالا. بنابراین درد و رنج رو به جون بخرید، رابطه رو تموم کنید، عکساشو پاک کنید، چتاشو پاک کنید تا عید نوروز. یعنی از الان تا عید نوروز یه 5-6 ماهی 4-5 ماهی به خودتون زمان بدین، اجازه بدید ذهنتون یه مقدار از این تاولها، از این جراحت‌های عاطفی خارج بشه و بعد خیلی ساده برین سراغ یک رابطه کارآمد و به درد بخور. محمد، قبل از اینکه برم، شما سوال دیگری اگر ندارید میتونیم ما برنامه رو ادامه بدیم و به پایان ببریم. سوالی دیگری دارید؟ خواهی میکنم این شخصی که من با هستم از اطلاع منه، ایشون هم میتونید به شنیدن. چقدر عالی که شنیدن، چقدر عالی. خدمتتون سلام عرض میکنم قربان، و چقدر خوب که شنونده صدای ما بودین. دوست عزیز، برادر من، این رابطه برای هر دوی شما رابطه مسمومی است. من میفهمم شما به هم علاقه‌مندید و میفهمم 10 سال از عمرتون رو برای این رابطه گذاشتین، اما حقیقت اینه که این رابطه برای هیچ کدوم از شما دو نفر احساس خوبی رو آنچنان که باید ایجاد نمیکنه و یک خانم 36 ساله باید عملاً امروز تکلیفش رو با پارتنرش، با رابطهش و با ازدواجش بدونه و به نظر میرسه که این رابطه عملاً خیلی به درد ازدواج نمیخوره. امیدوارم هر دو با هم عاقلانه بتونین تصمیم بگیرید و از این رابطه ناکارآمد خارج بشید. من سلام میگم خدمت شما دوست عزیز. شما طبیعتاً مشخصه که هر جفتتون از آگاهی یه بالایی برخوردارین، چون خیلی از دوستانی که آقای دکتر میخوان بیان روی خط نگران که شوهرشون نشنوه، پارتنرشون نشنوه و خیلی خرسندم از اینکه در جفت شما رو دارم. یه نکته فقط میخوام بگم دوستان عزیز، یک جوری روابط رو به پایان ببرید که یه مقدار خاطرات خوبم بمونه، تبدیل نشه به یه نقطه‌ای نرسیم که فقط با دشمنی و فقط با خاطره خوب داستان رو به پایان ببریم. و اینکه یک رابطه به پایان میرسه به مفهوم این نیست که ما به پایان میرسیم. رابطه پایانش یعنی این که ما فهمیدیم از این قسمت دیگه با هم فصل مشترکی نداریم و همینجا به پایان میبریم و خوشحالیم که تونستیم در این فصول با هم حرکت بکنیم. و خواهشی که ازتون دارم از شما دوست عزیز و شنوندگان برنامه و کسایی که دارن برنامه رو میبینن، لطفاً جوری فصلهای زندگیتون با آدمها، دوستانتون، پارتنرتون، همسرتون رو تمام بکنید که بتوانید وقتی به اون آدم فکر میکنید حداقل از تجاربی که با هم کسب کردید حس خوبی داشته باشید. مرسی که ما رو همراهی میکنید. مرسی که ما رو دنبال میکنید. اگر سوال دیگری ندارید ما با شما خداحافظی میکنیم و اگر هم سوالی دارید که در خدمتتونیم. سلام عرض کردم خدمت شما. سلام قربان، صدای شما رو داریم، بفرمایید. یه مقدار صداتون مفهوم هست ولی چون تایم کمه من 2-3 دقیقه عرایزم رو عرض کنم. از راهنمایی شما ممنونم. توضیحی که شما فرمودید تو بارها از جاهای مختلف شنیدیم و به این نتیجه هم رسیدیم. من هم توصیه و سفارشی که به دوستم که الان در ابتدای این برنامه با شما صحبت کردم همین بود که ما به درد هم نمیخوریم، کما اینکه از اول هم ما بنای ازدواج با هم نداشتیم، بنای دوستی و یک رابطه عادی بود. بعد در اواسط رابطه این 10 ساله این تصمیم از طرف ایشون مطرح شد، منم پذیرفتم، ولی دیدیم به همین دسته ما فرمودید این امکان وجود نداره و در این 4-5 سال آخر بارها 6 ماهه حتی 1 ساله همدیگر را ندیدیم و با هم قهر بودیم. نتیجه که شما فرمودید کاملا درستیه و کاملا علمی و حساب شده، اما با توجه به اینکه ایشون اصرار دارن که همین رابطه به همین شکل باقی بمونه و یا اینکه ترمیم بشه به جایی که کم بشه، من این سوال از شما میخوام مطرح بکنم. پارتنر یا در واقع دوست من اخلاقشون اینجوریه که به من میگن که با هیچ کدوم از دوستای همجنس یعنی پسر ارتباط داشتم، مشخصا با هر کسی که
رفت آمد کنم یا ارتباطی میگیرم آبروریزی را میندازن، تماس میگیرن و خلاصه کار به جایی باریک میکشونن. این در حالی که خودشون با دوستان غیر همجنس خودشون رابطه‌های آزاد دارن. یعنی در طول روز اگر مثلا گوشیشون فرض فرمایید 30 مرتبه زنگ بخوره 25 مرتبه آقاها هستن، یعنی دوستان غیر همجنس هستن که باشون در ارتباط مداوم هستن و حتی با شوهر دوستان خودشون ارتباط دارن. در آخرین به اصطلاح ارتباطی که داشتن حدود 2 هفته گذشته شوهر بدون اطلاع دوست عزیز ببخشید من صحبتتون رو قطع میکنم. من نمیخوام وارد ریز مشکلات شما دو نفر بشم. خب آره ریز مشکلاتتون خیلی به کارمون نمیاد، اما اگر این خانم به هر دلیلی مشتاقن که این رابطه رو ادامه بدن، شما رابطه رو مدیریت کنید و تمومش کنید. یعنی ما همیشه توصیه‌مون اینه وقتی مطمئن میشین که یک رابطه‌ای ناکارآمده، وقتی مطمئن میشین یک رابطه‌ای اشتباهه، اگر یکی از طرفین به هر دلیلی میخواد رابطه رو ادامه بده، وابسته است یا هر چیزی، اون یکی طرف، کسی که دیگه میدونه اطمینان داره و مطمئنه که این رابطه باید تموم بشه، باید ابتکار عمل رو به دست بگیره و رابطه رو تموم کنه. بنابراین من از هر دوی شما عزیز میخوام که توی این رابطه ابتکار عمل رو به دست بگیرید. این رابطه باید تموم بشه، ارزش ادامه نداره، ادامهش برای هر دوی شما پرآسیبه. در اولین فرصت بشینید صحبت کنید و سعی کنید برای پایان رابطه توافق کنید. اما اگه توافق حاصل نشد آقای محترم، من همینجا بهتون توصیه میکنم که یک تنه این رابطه رو تمامش کنید. خواهش میکنم، سپاس از تماستون. خدا نگهدار هر دوتاتون.